سلام، مستر سیگنال هستم. به چنل یوتیوب من و دوره EST خیلی خوش اومدید. دوستانی که در جریان دوره EST نیستن همین الان بیاین داخل چنل و قسمت مقدمه دوره EST رو کامل ببینید. توضیحات کامل من براتون گذاشتم که این دوره چیه، چقدر خفنه و به درد چه افرادی میخوره. اگر که تازه کار هستید و تازه میخواید ترید رو شروع کنید، بازار کریپتو رو شروع کنید، دوره مقدماتی رو ببینید. داخل چنل هست 26 تا قسمت، 25 تا قسمت با مقدمه، خیلی بهتون کمک میکنه. بعد از دوره مقدماتی بیاید سراغ دوره EST. همونطور که در جریان هستید تو دوره EST من 16 تا تکنیک به شما آموزش میدم و این 16 تا تکنیک شامل نقطه ورود، استاپ و تارگت ما یا نقطه خروج ماست و این 16 تا تکنیک به شما کمک میکنه که ریوارد بهتری بگیرید و وین ریت بهتری داشته باشید. یعنی این تکنیک ها رو ما میایم میبریم داخل استراتژی شخصی خودمون و کمک میکنیم که ریوارد های بهتر بگیریم و وین ریتمون بهتر بشه و در نتیجه اون رشد حسابی که میخوایم رو خیلی راحت تر به دست بیاریم یا بیشتر بتونیم حسابمون رو رشد بدیم، معاملاتمون با کیفیت تر بشه. تو این قسمت، تو این جلسه میخوام نقطه زنی با هانت رو بهتون یاد بدم. دیدین هانت میشین، دیدین استاپتون رو میزنه بازار بعد میره به سمت تارگتتون، دیدین یه سری نقطه ها با شادو تاچ میشه، به قول معروف نقطه زنی های خیلی خاصه، اونجایی که همه استاپ میخورن. میخوایم اینو بدونیم چجوری با چه کار کنیم، چطوری میتونیم تو استراتژیمون استفاده کنیم. حداقل اگر نتونستیم نقطه زنی کنیم، استاپ الکی هم نخوریم، بتونیم نقطه ورود مناسبی داشته باشیم. ادامه ویدیو رو همراه من باشید تا بریم روی چارت کامل بهتون توضیح بدم و چند تا مثالم بهتون نشون بدم. برای شروع بهتون بگم که دو حالت داریم. همونجور که روی چارت میبینی، حالت اولمون زمانیه که بازار تو تریدینگ رنجه. حالت تریدینگ رنج رو داریم میبینیم و هنوز این تریدینگ رنج شکسته نشده. و حالت دوم زمانی که روند داریم، زمانی که کانال داریم، موج داریم و بازار یا به سمت پایین ریزشیه یا به سمت بالا داره صعودی حرکت میکنه و یک خط روندی داریم، یک روند داریم، یک موجی رو داریم میبینیم، یک کانالی رو داریم میبینیم. این سه تا عددی که روی چارت براتون نوشتم، 1618، 1414 و 1272، این سه تا عددیه که برای هانت نیاز داریم و از فیبوناچی کمک میگیریم. اما میخوام داستانمون و آموزشمون و این جلسه رو از تریدینگ رنج شروع کنم. بچه زمان که تریدینگ رنج رو داریم، مهمترین داستان اینی که اول اون سقف و کفر رو به خوبی مشخص کنیم. اگر دوره مقدماتی رو دیده باشین کاملا بهتون آموزش دادم که پیارزدامون رو و حمایت مقاومت استاتیکمون رو چجوری باید ترسیم کنیم. اون کلوز کندل ها خیلی مهمه، اینکه اون خط رو کجا بندازی و شادوها کجا بیفته خیلی مهمه. این قدم اول ماست برای تریدینگ رنجمون. اما قدم بعدی اینه که تایم فریم رو چک کنیم، ببینیم آیا اون بیسی که مشخص کردیم، پیارزدی که مشخص کردیم، تریدینگ رنجی که مشخص کردیم مال چه تایم فریمیه. تایم فریمش رو درست دیدیم، درست مشخص کردیم یا نه. بعد از اینکه تایم فریممون رو مشخص کردیم، پیارزدمون رو مشخص کردیم، چی رو باید بررسی کنیم؟ باید بررسی کنیم ببینیم روندمون چی بوده. یعنی حرکت قبلی تریدینگ رنج حرکت نزولی بوده یا صعودی بوده. فکر میکنید بازار به سمت کجا میخواد بره؟ تریدینگ از کدوم طرف میخواد شکسته بشه؟ هرچند که ما استراتژی وقتی میچینیم، وقتی استراتژی داریم، برای هر دو حالتش پلن داریم، میدونیم میخوایم چیکار کنیم. ولی بعضی از مواقع ترازو به یه سمت بیشتر به قولن سنگینی میکنه و احتمال مثلا لانگش بیشتره یا احتمال شورتش بیشتره و اینجور مواقع سعی میکنیم که یه طرف معامله رو داخل تریدینگ رنج نگیریم، مثلا فقط لانگاشو بگیریم، فقط شورتاشو بگیریم. ولی خب بعضی از مواقع بعضی از استراتژی ها هست که جفتشو ما میگیریم، یعنی هم تو سقف معامله میکنیم، هم داخل کف معامله میکنیم. حالا من این موضوع رو اینجوری در نظر میگیرم که ما هم سقف هم کف رو براش استراتژی داریم که ترید کنیم. اما چجور اون نقطه خفنه رو بتونیم تو این سقف و کف ترید کنیم؟ بچه‌ها یکی از نکات مهمی که هست، وقتی تریدینگ رنج داریم، دیدین یه سری شادو داریم که بیرون باکسمون میفته. شادوها کوتاه بلندن،
یه دونه از شادوها ممکنه خیلی بلند باشه، بقیه شادوها داخل یک محدوده باشن. چه اتفاق میفته؟ ما توی لایو بازار اون حرکتی که داریم میبینیم، به عنوان مثال من الان روی چارت بهتون نشون بدم، این باکس بالا رو میبینیم و باکس پایین. مثلا اینجا یه حرکت هانتی داشتیم که باکسمون فیک شکسته شده، شادو انداخته یا هر چیزی و برگشته داخل باکسمون و تریدینگ رنج رو ادامه ده. این شکست فیک داشتیم، این اتفاق افتاده بود. چجوری میتونیم اون باکس رو مشخص کنیم و توی اون باکس ورود کنیم؟ حرکت آخر ما داخل این تریدینگ رنج، اگر جلسه اول رو دیده باشین که مقدمه راجع به دوره EST صحبت کردم، بهتون گفتم همه چارت، همه بازار داخل یک باکس کلیه، بعد دوباره یه باکس کوچیکتر تو هر تایم فریمی. الان هم همینه، ما وقتی یک تریدینگ رنج داریم یعنی تو دل تریدینگ رنجمون روندهای دیگه ای داریم و باکس های دیگه ای داریم. این نکته‌ای که تو اون جلسه گفتم و خیلی تاکید کردم. واقعا جلسه اولم خیلی ضبطش سخت بود برام، چون میخواستم این مطلب رو بهتون برسونم، واقعا نمیدونستم چجوری بیان کنم که متوجه بشید. الان کاری که باید بکنیم چیه داخل ترینر لایو بازار؟ باید چی کار کنیم؟ اون روندی که داره به سمت سقفمون میره اونو باید مشخص کنیم. آخرین حرکت، من اینجا براتون به یه شکل دیگه ترسیم کنم. فکر کنید داره به سمت سقفمون حرکت میکنه و اینجا ما سقف داریم. این حرکت آخر، این موج آخر رو میبینید؟ این برای ما مهمه. باید چی کار کنیم؟ باید بیایم فیبون رو بندازیم. حالا اینجا من چون دقیق نکشیدم اینو بزن یکم بیارمش بالاتر، بعد روی 4 دقیقش رو بهتون نشون میدم. سقفمون رو هم بذاریم مثلا اینجا. سقفمون مثلا اینجاست. کاری که من انجام میدم اینه، فیبو رو، این حرکت آخر رو میگیرم. 3 تا خط سبز رنگ داریم، من با رنگ سبز براتون مشخص کردم که بهتر ببینید. 1 618، 1 414 و 1 272. 3 تا نقطه طلایی برای هانته. یعنی وقتی یک تریدینگ رنج میخواد فیک بشکنه، به این 3 تا خط، به این 3 تا عدد ضربه میزنی، به اون سمت حرکت میکنه. این 3 تا عدد واقعا برای ما اهمیت داره. اما کدومش رو ترید کنیم بچه ها؟ عدد 1272 درصد بالایی تاچ میشه، ولی طبق تجربه شخصیم که استفاده کردم، وقتی 1272 تاچ میشه 1414 هم تاچ میشه. به خاطر همین کمتر پیش میاد که من عدد 1272 رو برای نقطه ورودم مد نظر بگیرم. اما خب از 1414 زیاد استفاده میکنم و معمولا اون نقطه زنیه رو ما داریم. اما خفن ترین و نقطه زنی ترین حالت ممکن 1618، یعنی میاد به 1618 برخورد میکنه، از اونجا یا اصلاح میده بهتون یا کلا برمیگرده داخل باکسمون. کاری که ما میکنیم چیه؟ وقتی که این حرکت آخر رو مشخص کردیم، فیبوش رو انداختیم، میایم این محدوده که 3 تا خط هستن یک باکس رو ترسیم میکنیم. مثلا از 1 618 تا 1 272 یک باکس رو مشخص میکنیم. این باکس میشه محدوده تصمیم گیری ما برای ورود. اگر بخواد خارج از این باکس کندل کلوز بده، بخواد خارج از این باکس حرکت کنه، یعنی به احتمال خیلی زیاد تریدینگ رنجمون درست شکسته شده، هانت نیست، فیک نیست و اونجا دیگه باید سناریوهای شکست تریدینگ رنج رو داشته باشیم. اما اگر داخل این باکس بود، خودش رو نگه داشت، به خوبی به 1618 واکنش نشون داد، یعنی اون حرکت هانتی که میخواستیم اتفاق افتاده، شکست فیک اتفاق افتاده و برمیگرده داخل باکس و اونجا جایی که ما ورود میکنیم. حالا اینو 2 تا راه داریم. یکی این که اوردر ست کنیم از قبل روی 618، یکی این که صبر کنیم ببینیم واکنش چیه. خب من طبق تجربه‌ای که دارم و تسلطی که روی این استراتژی دارم، یعنی این که استراتژی نیست، تکنیکه، استراتژی خودم بردم ازش استفاده میکنم، تسلطی که دارم معمولا اوردرم رو ست میکنم، استاپم جاش مشخصه، نقطه ورودم هم که با همین 1618 یا 1414 ست میکنم
و دیگه کاریش ندارم. خیلی کم پیش میاد که صبر کنم ببینم واکنشش چیه، چون داخل تریدینگ رنج خیلی مهمه که این سقف و کفه رو سریع ورود کنی، به موقع ورود کنی. پس به این صورت محدودمون رو مشخص میکنیم، اون خط رو مشخص میکنیم. من این حرکت رو خیلی وقتا نمیزنم، یعنی باکس رو نمیکشم، یعنی فقط 1618 رو که مشخص کردم دیگه نقطه ورود ست میکنم و دیگه به چیز دیگه کاری ندارم. دیگه نمیام شلوغ کاری داشته باشم بگم حالا روی 1618 برم، یک 1414 برم، 1270 برم، کدومو برم. اینو دیگه برای خودم ست کردم که 1618 رو میگیرم، قاطی کردم 1618 رو میگیرم. اینو دیگه برای خودم ست کردم که 1618 رو برای خودم ست کنم یا 1414. دیگه درگیر این نیستم که اون لحظه فکر کنم حالا کدومش رو بگیرم چی کار کنم، چون مشخصه 3 تا عدد بیشتر نداری. میتونی وسطی رو بگیری، 1414 رو بگیری که درصد فعال شدنش هم تقریبا زیاده، خوبه، مطمئنه. ولی 1618 خیلی وقتا ممکنه تاچ نشه، بهش نرسه. این قسمت رو یه جمع‌بندی کنم. ما تریدینگ رنجمون رو داریم، پیارزدمون، استاتیکامون رو مشخص میکنیم، بعد میایم تو دل تریدینگ رنجمون آخرین روندمون، آخرین حرکت رو پیدا میکنیم، فیبوش رو رسم میکنیم و عدد 1618 1414 یا 1272 یکی از این سه تا عدد رو ست میکنیم و اگر بازار کندل ما بخواد به 1618 واکنش خوبی نشون نده، شادو نکنه، بر نگرده از اونجا، به احتمال خیلی زیاد باکسمون درست شکسته شده و حرکت فیک نیست، هانت نیست و به سمت استاپمون، به سمت شکست کانال حرکت میکنه. دو تا راه هم بیشتر نداشتیم، یا اینکه اوردرمون رو ست میکنیم یا اینکه صبر میکنیم داخل اون محدوده بین 3 تا این عدد ببینیم واکنش چیه و بعد ورود کنیم. این به تنهایی خودش استراتژی نیست، ولی تکنیک بسیار قویه که اگر داخل استراتژیمون استفاده کنیم میتونه نتیجه فوق العاده ای داشته باشه. و اما بریم سراغ روندمون، کانالمون، زمانی که داخل یک موج صعودی یا نزولی هستیم، اینجا ما چجوری میتونیم هانتا رو بگیریم، اون نقطه زنی ها رو بگیریم. داخل کانال که هستیم، داخل روند که هستیم، یه وقتایی خب ما سقف و کف پایینتر یا بالاتر رو داریم دیگه، یه وقتایی این سقف و کف ها هانت میشن، فیک شکسته میشه. یعنی ما فکر میکنیم تغییر روند داده اومده شکسته، ولی فیک بوده و سریعا برمیگرده تو همون روند اصلی که داشتیم. اینو ما چجوری میتونیم شکار کنیم؟ همون جور که روی تصویر هم دارید میبینید، ما روندی که داریم براتون یک محدوده رو مشخص کردم، زمانی که شروع میکنه به اصلاح دادن، روندمون شروع میکنه به اصلاح دادن، اون لحظه ما باید حواسمون به اون بیس مهمه باشه، اون گره معاملاتی که خیلی مهمه باشه. به عنوان مثال من اینو علامت زدم، این بیس ماست، اون گره معاملاتیه، اون سطحیه که برای ما اهمیت داره، اون پیارزدیه که برای ما اهمیت داره. اونو باید حواسمون بهش باشه، داره اصلاح میده به سمتش بره. ما نمیدونیم که میخواد بشکنه اون محدوده رو و روندمون عوض شده یا نه فقط یک اصلاحه یا میخواد هانت داشته باشه. اینجا ما چی کار میکنیم؟ مثل حرکتی که تو تریدینگ رنج داشتیم، آخرین حرکت رو در نظر میگیریم، فیبوش رو ترسیم میکنیم و دوباره عدد 1618 1414 و 1272 رو علامت میزنیم. روی این 3 تا عدد جایی که ما هانتش رو میتونیم بگیریم و وقتی اینو ما ترسیم کنیم میبینیم که این عددا بالای اون پیارزد، بالای اون سطح برای ما افتادن، بالای اون گره معاملاتی برای ما افتادن. من الان داخل همین حرکت میخوام براتون فیبوناچی رو ترسیم کنم ببینید کجا میفته. همونجور که روی تصویر میبینید 1618 3 تا خط سبز رنگ ما بالای اون باکس افتادن و یه باکس آبی دیگه من اینجا اضافه کردم، جایی که حالا از اینجا بازار واکنش داشته ریخته. این چیزی که من اینجا براتون کشیدم دقیقا همون محدوده‌ای که بهتون گفتم نقطه زنی و باید تصمیم بگیریم و بالای باکسمون افتاده. زمانی که نزدیک اون بیس اصلی میشیم، آخرین روند و ما فیبوشو بندازیم، میبینیم که این 3 تا خطمون که من با رنگ سبز براتون مشخص کردم که بهتر ببینید، این 3 تا خط معمولاً پشت باکس میفته.
وقتی همچین اتفاقی میفته احتمال اینکه هانت داشته باشیم و شکست فیک اون محدود اتفاق بیفته زیاده. هرچند که خیلی موارد دیگه هست که تاثیرگذار، ما باید حواسمون باشه برای معامله کردن و استراتژی باید براش داشته باشیم، ولی این یه تکنیکه به ما کمک میکنه که بخوایم اینجا پوزیشن بگیریم، هم جهت روند اصلی پوزیشن بگیریم، شانسمون رو امتحان کنیم. همچین مواقعی، همچین مواردی ارزش ریسک برای ما داره. مخصوصا این مثالی که الان براتون زدم برای روند رو زمانی که خط روندمون شکسته میشه که ما فکر میکنیم روند تغییر کرده، بچه‌ای که با خط روند فقط ترید میکنن فکر میکنیم روندمون تغییر کرده، این تکنیک خیلی بهتون کمک میکنه که گول حرکت‌های فیک رو نخورید. اون بیس مهم‌ها رو حواستون باشه. اینکه بیسمون هم به خوبی مشخص کنیم خیلی مهمه. یه بیس معتبر باشه، درست دیده باشیم، این هم تاثیر زیادی داره. همونطور که دیدین این تکنیکمون هم با کمک فیبوناچی بود که تو جلسه قبلی هم من راجع به نقطه زنی با فیبوناچی توضیح بهتون داده بودم، اما این یه تکنیک دیگه ای بود که باز هم از فیبوناچی تونستیم کمک بگیریم و روش استفادهش به این صورت بوده. من به این صورت استفاده میکنم و بلدم چی کار باید انجام بدم. ممکنه یه شخص دیگه باشه روی فیبوناچی استراتژی تکنیکای دیگه بلد باشه. این تکنیک رو به این صورت که من بهتون گفتم همینجوری استفاده کنید. اگر کس دیگه جای دیگه چیزی خوندید اون برای خودشه، اینم برای خودشه، خواهشاً اینا رو با هم دیگه ترکیب نکنید بچه‌ها. تنظیمات رو تغییر ندید. اگر من یه چیزی بهتون میگم دقیقاً با همین تنظیمات باید باشه و اگر شخص دیگه بهتون نکته دیگه گفته باید با همون تنظیمات باشه. نیاید دیتا هایی که من بهتون میدم و با اونا ترکیب کنید، چون احتمال خیلی زیاد نتیجه بهتون نمیده و اونجاست که به مشکل میخورید. آخر این جلسه هم نزدیک شدیم. میخوام براتون جمع‌بندی کنم. خیلی ساده بود، مطلب واقعا ساده ولی کاربردیه و میدونم که به درد خیلی ها میخوره و خیلی ها از این تکنیک استفاده میکنن و خوششون میاد. جمع‌بندی براتون بخوام بکنم، کلا دو حالت داشتیم. یک، داخل تریدینگ رنج هستیم. دو، روند داریم، کانال داریم. داخل تریدینگ رنج پی‌آر‌زد و استاتیکامون رو به خوبی مشخص میکردیم و بعد داخل تریدینگ رنج اون حرکت آخر رو مشخص میکردیم، فیبوش رو مینداختیم و 3 تا عدد مهم فیبوناچی رو استفاده میکردیم و اگر 1.618 واکنش خوبی نمیداد به احتمال زیاد میخواست شکسته بشه و اون حرکت دیگه فیک نبوده، در جهت شکست تریدینگ رنج بوده و دیگه اونجا ما اون سناریو هانت رو نداریم، فیک بودن رو نداریم. برای حالت دوم که ما یک روند داریم، یک موجی رو داریم، یک کانالی رو داریم، اون بیس مهم رو مشخص میکنیم و زمانی که داره اصلاح میزنه بازار به سمت اون بیس میاد، وقتی نزدیک شد آخرین حرکت رو فیبوش رو ترسیم میکنیم و حواسمون به 3 تا عدد مهم فیبوناچی برای این تکنیک عدد 1.618 1.414 و 1.272 هست. به این 3 تا عدد حواسمون هست، نقطهش رو مشخص میکنیم و معمولا بالای یا مثلا اگر نزولی بود زیر اون محدوده میفته، پشت محدودمون میفته، محدوده‌ای که مثلا استاپا رو میذارن داخل اونجا میفته و یکی از اون 3 تا عدد رو ست میکنیم و همون قانونی که برای تریدینگ رنج داشتیم، گفتیم اگر 1.618 رو به خوبی واکنش نده شکستش میده، میره به سمت استاپمون. اینجا هم داریم. خوبی این تکنیک و این جلسه، این ویدیویی که دیدید اینه که بچه‌ها داخل خیلی از سبک‌های معامله گری و استراتژی ها میتونید اینو جا بدید، بهتون خیلی کمک میکنه، چون فیبوناچی یه چیزیه که با هر سبکی که کار کنید میتونه بهتون کمک کنه و این تکنیک هم ابزار کمکش فیبوناچی بوده و چیز سختی نداره. یک دید متفاوتی ممکنه به شما بده راجع به بازار، ولی استفاده کردنش، کاربردش خیلی راحته و از اون طرف از نظر نتیجه دادن خیلی قویه، خیلی تکنیک قویه. الان بریم روی چارت، من یک نمونه بهتون نشون بدم، مثال روی چارت و کندلای بازار بهتون نشون بدم و ببینید که داخل لایو بازار و گذشته بازار ما چجوری اینو مشخص میکنیم. الان روی چارت کاردانو تایم فریم 1 ساعته هستیم
من تو گذشته بازار این یه تیکه رو میخوام براتون نشون بدم، جایی که به سمت سقفمون داشته میومده و ما نمیدونستیم این بیسی که داشته، این سقفی که اینجا داشته میخواد واقعا شکسته بشه یا نه. حرکت آخری که اینجا داشته و شروع کرده به اصلاح دادن قبل از رسیدن به این سقف، حرکت آخری که اینجا داشتیم ببینید اومده یه برخورد به این بیس داشته، ریخته. اینجا نمیدونیم که این ریزشه واقعا میخواد ادامه داشته باشه، میخواد به سمت بالا بره. در جهت بالا رفتنش که سناریو هانت داشته باشیم، شکست فکر داشته باشیم، میایم از این قله به این دره، به این سمت پایین فیبون رو ترسیم میکنیم و نکته بسیار جالب اینه که ببینید از کجا برگشته. از روی خط 1272 یکم هم بالاتر رفته به سمت 1414 ولی از 1272 برگشته. یعنی اون تیکه آخر، حرکت آخر رو گرفتیم و اینو علامت زدیم. اگر اینجا ما روی 1618 اوردر کاشته بودیم معامله رو نمیتونستیم بگیریم. اگر روی 1414 گذاشته بودیم به احتمال زیاد فعال نمیشد، مگه اینکه تو صرافی با اون اختلاف قیمتی که از شاید فعال میشد. ولی روی 1272 به احتمال خیلی زیاد که دارین میبینید فعال شده بوده و میتونستیم بگیریم. اگر پای چارت بودیم، حواسمون بوده، میخواستیم ببینیم واکنش چیه، خب باز داخل 1272 میتونستیم سیگنال ورود بگیریم و وارد بشیم. پس محدودش رو میتونیم واقعا با این حرکت به خوبی تشخیص بدیم، ببینیم کجا چه اتفاقی براش میفته. یکم میایم جلوتر، این حرکت قوی که از اینجا شروع شده ببینیم با چه حرکت قوی به سمت بالا اومد. دوباره اینجا میخوایم ببینیم آقا این داره به سمت سقفمون میره تا کجا، این همین حرکت تا کجا میخواد بره بالا. دوباره میایم اینجا فیبو رو میندازیم و میبینیم سه تا حرکت دقیقاً اومده روی 1618. اینجا چون با باکس آبیمون روی یه خط افتاده، خط سبز رنگ رو نمیبینیم ولی 1618 مون اینجاست و به خوبی واکنش داده، واکنش قوی داده. یعنی شما میتونید اینجا ببینید که با اینکه این حرکت اینقدر قوی بوده ولی وقتی به سمت تریدینگ رنجمون، سقف تریدینگ رنجمون اومده، با برخورد به 1618 که همون سقفمون هم بوده، یعنی بیرون سقف نبوده، شکست فکر دیگه اتفاق نیفتاده، از همونجا ریزش داشتیم. پس این سقف و کفاره که میخوایم معامله کنیم، این فیبو و این تکنیک خیلی بهمون کمک میکنه. فقط نکته مهم اینه که اون حرکت آخره رو بگیریم. اون حرکت آخره رو اگر به موقع ببینیم و درست ترسیم کنیم میتونیم این نقطه زنی ها رو داشته باشیم. دل همین تریدینگ رنجمون یک نمونه از اون حالت کانال روند که داریم، اینو میخوام بهتون نشون بدم که موجب حالا شکست تریدینگ رنجمون هم شده. ببینید از این بالا که شروع کرده بازار به ریختن، سقف تریدینگ رنجمون که اومده یک موج داشته دیگه که این بالا اومده و از اینجا یک باره ریخته. اینجا چرا ریخته؟ خب ما اینجا یک بیسی رو، یک سقفی رو، یک محدوده رو داشتیم که مهم بوده. این به این سمت پیار زدمون، به سمت این بیسمون حرکت کرده و شکست داده. چه اتفاقی میفته و ما باید اینجا چی کار میکردیم؟ ما وقتی اینو داشتیم و تا اینجا اومده پایین، این وقتی تا اینجا اومده پایین و دیدیم داره اصلاح میزنه، میبینی اومده اصلاح زده به سمت سقفمون رفته. حرکت آخرش رو باید بگیریم. حرکت آخرش اینجاست. از اینجا به سمت پایین ترسیم میکنیم فیبمونو و ببینید کجا برگشته، روی 1414 برگشته. یعنی حرکت به این قوی با این قدرت بیس شکسته شده ولی برگشته فیک بوده و این همون چیزیه که ما میخوایم، این همون هانتیه که ما میخوایم. شما ببینید چقدر قشنگ نقطه زنی اتفاق افتاده و از همینجا برگشته به سمت پایین. حتی این کفم شکسته که حالا اونو باش کاری نداریم، من همین یه تیکه رو میخوام بهتون نشون بدم. میبینیم که اگر بیسمون رو به خوبی مشخص کنیم، سقف و کفامونو، اون رونده رو به خوبی ببینیم و حرکت آخر رو به خوبی ببینیم، میتونیم همچین نقطه زنی ها رو با این تکنیک داشته باشیم و این شکست فیکی که برای این محدوده انجام داده رو به خوبی دارید میبینید. و روی چارت هم الان براتون مثال زدم که حالا این دو تا نمونه مثال بود، هر چقدر بخوایم نگاه کنیم تو گذشته بازار باز هم از این موارد
داریم، ولی ازتون میخوام اینو تمرین کنید. تمرین. این مورد نیاز به تمرین زیاد داره تا تجربتون بره بالا، چشمتون عادت کنه به خوبی بیسا رو ببینید، روندا رو ببینید، حرکت‌های آخر رو ببینید و بتونید این نقطه زنی ها رو داشته باشی. انتظار نداشته باشی بعد از دیدن این ویدیو اولین معامله که گرفتی بتونی نقطه زنی ها رو داشته باشی، یا نه، اول تو گذشته بازار تمرین میکنی، بعد میای تو لایو بازار این تکنیک ها رو تمرین میکنی. یه مدت که کار کردی کامل قلقش میاد دستت. واقعا ساده است ولی به شدت کاربردیه و اصلا کیفیت معاملاتت میره بالاتر. وقتی همچین نقطه ورودایی داشته باشی خودت لذت میبری از معامله گری. مرسی که همراه من بودید. این ویدیو هم به آخرش رسیدیم و امیدوارم که نهایت استفاده رو برده باشید. مطلب بسیار کاربردی و سعی کردم به ساده ترین حالت ممکن براتون توضیح بدم. مرسی که همیشه حمایت میکنید. لایک و کامنت یادتون نره. پیج اینستاگرام حواستون باشه. اون پیجی که تیک آبی داره، پیج فیک زیاده بچه‌ها. پیجی که تیک آبی گرفتیم که دیگه به قولن گول پیجای فیک رو نخورید. اون پیج رو داشته باشید. حواستون به استوریا باشه. سیگنال رایگان که داخل کانال تلگرام براتون میذارم حتما استفاده کنید. یه کانال تلگرام بیشتر نداریم که براتون استوری میکنم لینکشو و میتونید استفاده کنید. یادتون نره چنل رو سابسکرایب کنید، به دوستاتون معرفی کنید، از این مطالب تعداد افراد بیشتری استفاده کنن و میدونم دوره EST به درد خیلی‌ها میخوره. 16 تا تکنیک براتون آماده کردم تو این دوره آموزش میبینید. اگر بقیه جلسات رو ندیدید همه جلسات رو برید ببینید. بسیار کاربردی. این 16 تا تکنیک بهتون کمک میکنه ریوارد هایی بهتر بگیرید، بهتون کمک میکنه وین ریت بهتری داشته باشید و در نتیجه کیفیت معامله گریتون رو میبره بالاتر. این دوره سعی شده متفاوت طراحی بشه. یعنی چی؟ یعنی یک هدف مشخص ما داشتیم. هدف این دوره بالا بردن وین ریت و ریوارد شما بوده، نه موضوع دیگه، و این کار رو ما با این 16 تا تکنیک انجام میدیم. بچه‌هایی که دوره مقدماتی خودم یا افراد دیگر رو گذرونده باشن این مطالب رو درک میکنن، میتونن این مطالب رو آموزش ببرن. یعنی پله بعدی بعد از دوره مقدماتی این دوره است. اما بچه‌هایی که مطمئنم با تجربه تر هستن و چند سال داخل بازار فعالیت دارن باز هم از این نکات و از این 16 تا تکنیک میتونن استفاده کنن، داخل استراتژی شخصی خودشون بذارن، کیفیت معاملات رو ببرن بالاتر. حتما بعد از دیدن این جلسات، هر جلسه رو که دیدین کامنت بذارین ببینم مطالب براتون آیا مفید بوده یا نه. برید تمرین کنید، تست کنید، نتیجهش رو بنویسید آیا واقعا این دوره به درد خورد، آیا واقعا این آموزش کاربردی بود یا نه. من نتیجه گرفتم، اما اینکه شما نتیجه بگیرید یا نه نمیدونم، ولی اینو میدونم اگر به خوبی مطالب رو درک کرده باشید و طبق چیزی که من آموزش دادم، کاری که من دارم انجام میدم، طبق اون پیش برید، درصد زیادیتون، تعداد افراد زیادی میتونن از این آموزش ها نتیجه بگیرن و کیفیت معاملاتشون رو ببرن بالاتر. جلسه بعدی میخوام راجع به انفجار حباب ها صحبت کنم و بهتون یاد بدم که چجوری با انفجار حباب ها معامله داشته باشیم. نقطه ورود با انفجار حباب ها. همراه من باشید.